خب سلام به همگی، شبتون بخیر. یه لحظه من فقط همه چیز رو چک کنم و بریم سراغ ویدیوم. خب اینجا اینا اوکی هن. اینم از این. اینجا هم یه درجه روشن‌تر. خب درست. خب بریم ببینیم که امشب با یعنی این هفته ایبیابی پلیستیشن 5 رو داریم. بورد پلیستیشن 5 به زبان ساده. مثل هفته گذشته من یه ذره فقط خودم رو بیارم این مرتر که ببینم چجوری میشه. کنم یه خوبه تقریبا. آره همجوری اوکی، همجوری اوکیه. بریم ببینیم که امروز یعنی امشب این بورد پلیستیشن 5 رو من دارم اینجا و دستگاه مشکلش اینه که زمانی که به برق رو متصل میکنی بهش بوق میزنه، یعنی یه بیپ کوچیک داره ولی خب LEDش روشن نمیشه، دستگاه روشن نمیشه، فنش هم روشن نمیشه و سری EDM 020 این مدل. این قسمت امروزمون مثل امشبمون مثل هفته پیش که ایبیابی به زبان ساده بود روی بورد لپتاپ که مثالش مکبوک بود. این هفته ایبیابی بورد پلیستیشن 5 هست به زبان ساده. تاکید خیلی روی همینه، به زبان ساده. بورد پلیستیشن 5 و میخوایم ببینیم که زمانی که یه دونه بورد پلیستیشن 5 میاد زیر دست شما چجوری باید از کدوم مسیر شروع کنین، چجوری باید شروع کنید، چه علائمی هست، جریان کشی ها چجوریه، چجوری با استفاده از مولتی مترتون بتونید ایبیابی کنید و در نهایت حالا قطعه خراب رو پیدا میکنید، تعمیر میکنید، تعویض میکنید، جایگزین یا هر چیز دیگه. ولی ما بیشتر با قسمت ایبیابیش کار داریم و باز هم تاکید میکنم به زبان ساده. یعنی ما نمیخوایم بریم الکترونیک و همه این چیزا پیچیدگی ها رو یاد بگیریم. اونی که خودش هدفش این باشه که بخواد یاد بگیره این ایبیابی پیشرفته و برق و اینا رو، دیگه خودش مطلب رو میگیره و میره دنبالش. این صرفا جهت اینه که ببینیم کلا خیلی ساده یه پروسه‌ای که شروع میشه واسه یه ایبیابی یه مادربرد پلیستیشن از ابتدا تا انتها چجوری میره جلو. خیلی میخوایم پیچیده توضیح ندیم که چون میگم پیچیده که بشه کسی حوصله هم نداره، الکی هم وقت گذاشته میشه و هیچ جذابیتی نداره، هیچ مخاطبی هم نداره. قبلا هم امتحان کردم چون روی پلتفرم یوتیوب، توی کلا سوشال مدیا و اینا، یعنی آموزش های تخصصی تر هم هست در آینده، ولی فعلا این فصلی که من دارم درست میکنم ایبیابی بورد های مختلف، دستگاه های مختلف، حالا
لپتاپ رو گذاشتیم، این هفته پلی استیشنه، بعد میریم روی گوشی، چه میدونم تبلت، کامپیوتر، تمام این بورد ها رو هر سری میایم ایبیابیاشو بررسی میکنیم. ولی میگم ساده بودن خیلی واسم مهمه، اینه که حتی بیان و اون گفتارم یه جوری باشی که حوصله سربر نباشه. حالا اونی هم که دوست داشته باشه الکترونیک بخونه یا خونده به درش بخوره، اونی هم که هیچ علاقه‌ای به برق نداشته باشه ولی بخواد یه دستگاهی رو ایبی و تعمیر کنه، تا حدودی اون آدم هم بتونه جذب کنه. پس این بورد پلی استیشن ما علائمش اینه که زمانی که به برق وصل میشه ما یه دونه بوق داریم، بعضی وقتا یه دونه بوق میزنه، بعضی وقتا 3 تا بوق میزنه. حالا بازم با هم دیگه به پاور سوپلای وصلش میکنیم میبینیم. و اینکه فنش روشن نمیشه، LED رو جلوی دستگاه هم روشن نمیشه و دستگاه در نهایت هیچ ریاکشنی نداره. دکمه پاورش هم که میزنی هیچ اتفاق نمیفته. خب در مرحله اول اینه که ما باید بدونیم که کلن چند تا حالت مختلف داره که یه دونه پلی استیشن روشن نمیشه، یعنی حالتاش مختلفه. یه زمانی هستش که کلن برد شما هیچ حتی اون تک بوق هم نمیزنه، یا 3 تا بوق پشت سر هم اون بیپ پشت سر هم نداره، یعنی که دکمه رو میزنی هیچ اتفاقی نمیفته، LED روشن نمیشه، هیچ صدایی هم نداره، اصلا هیچی، که انگار اصلا به برق هم متصل نیست. این یه حالتش. یه حالتی داریم که بهش میگن مرگ تک بوق. یعنی چی؟ یعنی زمانی که دکمه پاور رو شما فشار میدی واسه مثلا یه لحظه خیلی کوتاه LED جلو روشن میشه، یه تک بوق هم داره، بعد دوباره خاموش میشه. میشه حالت دومش. یه حالت دیگه است زمانی که مستقیم به پاور وصل میکنی، یعنی برق رو متصل میکنی بدونی که هیچ دکمه ای رو فشار بدی، 2 تا 3 تا بوق پشت سر هم میزنه، ولی بازم دکمه پاور رو فشار میدی یه اتفاق خاصی نمیفته، یعنی نه LED روشن میشه، نه فن روشن میشه، نه کلا دستگاه. یه حالت دیگه هم که خیلی زیاد اتفاق میفته، این LEDیه که چشمک میزنه جلوی دستگاه. زمانی که دکمه پاور رو روشن میکنه، یعنی فشار میدی، این LED شروع میکنه چشمک زدن به رنگ آبی، ولی این رنگه هیچ وقت سفید نمیشه، همیشه توی حالت آبی چشمک میزنه یه چند بار، بعد ممکنه دستگاه حالا خاموش بشه یا هر چیز دیگه، ولی این رنگ به رنگ سفید نمیره و دستگاه هم روشن هست ولی تصویری نداره و در نهایت هم خاموش میشه. میشه این چند تا حالتی که معمولا حالا ممکنه مدل اتفاقای دیگه هم باشه، یعنی که مثلا یه وقت از زمانی که مثلا HDMI شما مشکل داره ممکنه که دستگاه روشن بشه، LED سفید هم سویچ کنه ولی خب تصویر نداری شما، که این حالتش دیگه میشه از لحاظ برق و بوت، یعنی واسه بوت شدن دستگاه کامل سالمه ولی مثلا خروجی تصویر نداره اونم، ولی این ربطی به پاور نداره. ما بحثمون این سری اینه که بدونیم، یعنی بفهمیم که مشکل از چیه که دستگاه، یعنی اون بورد شما روشن نمیشه و یعنی بوت نمیشه و کامل کار نمیکنه. مشکلات تصویر و اینجور چیزا که میشه اون قسمت HDMI و خروجی HDMI و HDMI output و این داستانا که شامل بحث امشب ما نمیشه. خب پس متوجه شدیم که چه حالتهایی ممکنه که اتفاق بیفته پشت سر هم، که زمانی که یه دستگاه مشکل پاور داره. حالا ممکنه که خود پروسسور اصلی APU مشکل داشته باشه، ممکنه SSD کنترلر مشکل داشته باشه، ممکنه که یه قسمتی از بورد شورت شده باشه، خازن خراب شده باشه، ماسفتی خراب شده باشه و خیلی چیزهای دیگه.
خب زمانی که ما میخوایم این مثلا ما این برد دستگاه اومده از یه دستمون و مشکل پاور داره، روشن نمیشه. حالا ما میخوایم بررسی کنیم ببینیم که مشکل این برد از کدوم قسمت های این دستگاهه که مثلا ساوت بریجش، چیپ HDMI آوتپوت مشکل داره، این مثلا سلف ها مشکل دارن، رم مشکل داره، SSD کنترلر مشکل داره. میخوایم ببینیم که مشکل از کدوم قسمت این بورد هست که شما دستگاهتون روشن نمیشه. که مثل همیشه ما به یه مولتیمت نیاز داریم. شما پاور سوپلای رو نیاز داری روی 12 ولت که بتونی تست کنی برد تو، که هی نخوای حالا این برد رو بذاری، چون پاور سوپلای واسه اینه که شما این جریان کشی رو بخونی و هر بردی جریان کشیش واسه روشن شدن و بوت شدنش متفاوته و شما وقتی یه برد سالم و میتونی جریان کشی و بوتش رو میدونی که مثلا چطوری اتفاق میفته این جریان کشی، که در اولین حالتی که پاور رو فشار میدی تا زمانی که دستگاه کامل بالا میاد این جریان کشی چجوریه، اون وقت میتونی که متوجه بشی که خب این مثلا جریان کشی که میاد بالا صفر میشه یا میفته، یا جریان کشی که گیر میکنه روی عددی، یا جریان کشی خیلی بالا قبل از پاور. همه اینا رو میتونی تا حدودی مثلا تشخیص بدی که ممکنه مشکل از کدوم قسمت بردت باشه. پس به هویت و هیترت نیاز داری، بعد پاور سوپلای نیاز داری و مولتیمترت واسه اینکه بتونی حالا اون آچار و اینا هم که واسه باز کردن دستگاه اینا هم اونم که یه بحث دیگه است. ولی شما این چند تا دستگاه رو نیاز داری واسه اینکه بتونی این برد رو AVR کنی. خب مرحله اولی که یه دستگاه مشکل روشن نشدن داره اینه که شما برق پاورتو وصل کنی و اون دوتا پایه خروجی پاورتون بیای چک کنی که ببینی آیا پاورت 12 ولت رو داره وارد این برد پلی استیشن میکنه یا نه. پس چی شد؟ برق رو وصل میکنی، پاورت رو اندازه گیری میکنی، ببینی اصلا 12 ولت داری یا نه، چون خیلی وقتا اصلا مشکل از پاور، اصلا برد دستگاه سالمه، پاور دستگاه مثلا خروجیش به جای 12 ولت چه میدونم 10 ولت صفر یا هر چیز دیگه ای که نمیتونه این دستگاه رو روشن کنه. این یه حالتش. یعنی قدم اول اینه که شما بیاید پاور دستگاه رو چک کنید. قدم بعد اینه که برد دستگاه رو حالا چشمی، حالا این یه ذره برد بزرگتریه، راحت‌تر با چشم میشه یه بررسی کلی کرد، ولی مثلا یه سری بردها هستن مثلا برد آیفون ها ریزه کاریشون زیاده، یا برد اپل واچ ها چون خیلی ریزتر هستن نیاز داری یه دونه لوپ یا مایکروسکوپ داشته باشی. اینا دو تا چیز مختلفه. لوپ واسه اینه که مثلا حالا لوپ به همین ذره بین میگن دیگه، این تک چشم که شما یه دونه لنز داری میگیری زیرش نگاه میکنی چه خبره. مایکروسکوپ هم که این سیستم دوچشمیه و اینکه یه لنز پایین داره و میشه حالت ماکروسکوپ که زوم بیشتری به شما میده، فوکوس بهتری میده. حالا بعضیا میتونی روشون دوربین نصب کنی و بقیه چیزایی که ماکروسکوپ داره. پس شد ابتدا پاورتو چک میکنی، وقتی سالم بود میای یه بررسی با چشم میکنی ببینی که حالا مثلا یه چیپی چه میدونم خازنی ماسفتی چیزی جایش نسوخته باشه، سوختگی روی بردت نباشه، چه میدونم علائم مثلا حتی لیکوید متالت نیومده باشه بیرون روی برد. بعد پورتاتو نگاه میکنی، بعضی وقتا مثلا این پورت HDMI پایه اگه خراب شده باشه، شکسته شده باشه و پایه ها رو هم دیگه افتاده باشن، این ممکن این مسیر رو شورت میکنه و از داخل مثلا پایه شکسته شده. حالا اومدن به طور مثال یه کسی اومده پورتش رو تمیز کنه، پایه رو شکونده، دو تا پایه مثلا روی همدیگه افتادن و اتصال کوتاه درست کردن که همون پورت باعث میشه این دستگاه روشن نشه، اون پورت خراب. و
یه سری بورد ها هم هستن که ممکنه مثلا قبلتر کسی روی این بورد کار کرده باشه و یه قسمتی رو مثلا اشتباه انجام داده باشه، چه میدونم یه خازنی و جای مثلا مشکل لحیم داشته باشه، یه قسمتی خوب لحیم نشده باشه، یا مثلا دو تا پایه به همدیگه برخورد کردن شورت شدن. این مدل مشکلات هم ممکنه که کسی که مثلا قبل از شما روی دستگاه کار کرده باشه حتی مشکل هم پیدا کرده باشه، ولی اتفاقی افتاده باشه که بورد نتونه کامل بوت کنه. این هم میشه یه حالتش. پس اینکه با چشم هم بعضی وقتا این بورد رو بیاین بررسی کنید، خیلی مشکلاتی رو میتونید پیدا کنید. بعد از اون اینه که شما باید بدونید که منطق روشن شدن یه دونه بورد از زمانی که کابل برق به پاور سوپلای این دستگاه متصل میشه تا زمانی که شما دکمه پاور رو فشار میدید دستگاه کامل بوت میشه، این چجوری اتفاق میفته، یعنی منطقش چه شکلیه، که چه نیازهای اولیه‌ای داره که به ترتیب بتونه مثلا این دستگاه رو برای شما، این بورد برای شما بوت بشه. که خیلی قطعات مهمی که هست اینه که شما یه ساوت بریج داری اینجا، بعد PMIC تو داری، IC که میاد ولتاژ های مختلف و ضروری و برای بخش های مختلف مثلا ساوت بریج، HDMI output، APU میاد این ولتاژ ها رو یه جوری مثل کارایش مثل CPU ولی واسه برق، واسه دیتا نه، واسه تصویر نه. یه جور مغز کنترل کننده برق روی این بورده که مثلا میگه خب من انقدر ولتاژ میفرستم اینجا، اینو میدم به اون از اون متوجه میشم که این برقش چجوریه، اینجور چیزها رو چک میکنه. MOSFET های اصلی رو داریم که مستقیما با خود APU تون در ارتباط هستن. این کویل ها رو داریم و این قطعات خیلی مهمی هستن این ور بورد که خیلی یعنی اینا رو با همون، اینو هفته پیشم توضیح دادیم، اینا رو با تست بوق نمیتونید در بیارین چون تست بوق شما رو به خطا میندازه. اینا خیلی مقدارهای کمی دارن که شما اگه مثلا مولتیمترتون روی گفتیم که 5000 مثلا اگه بوق میزنه، اینا مقدارشون اگه 2000 باشه 0.002، این ممکنه که شما رو به خطا بندازه که بوق بشنویم. پس اینا رو میایم روی دیود تست انجام میدیم روشون که به اشتباه نندازتمون. و APU هم که توضیح دادیم، ماسفت ها و ساوت بریجمون هم که مسئول مدیریت ورودی و خروجی فرایند بوته. یه جوری مغز متفکر این بورده که ما این ساوت بریج رو، یعنی این چیپ SIE رو روی کنترلر پلی استیشن هم داریم ولی به یه حالت دیگه ایش. پس این شد قطعات مهم دیگه. یعنی ما اینجا واسه HDMI واسه تصویر یه سری قطعات داریم، بعد سمت ساوت بریجمون هست و بعد APU مون و حالا قطعاتی که با APU در ارتباط، که بعد از اون هم دیگه میره حالا روی SSD کنترلرمون، رم ها و چیزهای دیگه. ولی خب بخش مهمی که قرار روشن بشه این. و اینکه بخوایم یه توضیح کلی هم بدیم که اصلا فرایند آماده به کار شدن این دستگاه چه شکلی اتفاق میفته، که در حالت خاموش یعنی
ما یه سری ولتاژ ها داریم روی مکبوک هم اومدیم اینو توضیح دادیم که یه سری ولتاژ هایی داریم مثل مسیر G3H AON که اینا مسیرهایی هستند که همیشه فعالن و خیلی حیاتی هستند که فقط مثلا زمانی که دستگاه شما به برق متصل هست همیشه این جریان ها همیشه فعالن که فقط منتظرن که شما اون دکمه پاور رو فشار بدی که دستگاه روشن بشه. جریان های حیاتی هم جریانیه که 12 ولتیه که اینپوت میشه، برق اصلیه که از پاور سوپلای یعنی پاور دستگاه میاد. بعد که یه رگولاتوری داریم که این رگولاتور میاد اون 12 ولت رو به 5 ولت آماده به کار تبدیل میکنه و بعد از اون هم این بعد از اونم این 5 ولت آماده به کار تولید شده چجوری بگم، یعنی اون 12 ولت رو آماده به کار میکنه واسه 5 ولت، ولی خود مثلا ساوت بریج چیپمون نیاز داره مثلا با 3.3 ولت و اون بایوس چیپ بایوسمون و ساوت بریجمون این قسمت اینا به 3.3 نیاز دارن. پس یه ولتاژ 12 مون میشه حیاتی، یه ولتاژ 5 مون میشه حیاتی، یه ولتاژ 3.3 مون که در اولین نقطه شما باید روی بردتون این چند تا ولتاژ حیاتی رو داشته باشین که این ولتاژ مثلا اون پاور منیجمنت اون پی ام آی سی تون میاد 12 ولت رو میگیره، حالا اینو تبدیل میکنه 5 ولت رو میفرسته واسه مثلا یه قطعه 3.3 ولت میره واسه یه قطعه، اون 3.3 ولت یا اون 5 ولتی که گرفته میشه خودش تبدیل میشه واسه مثلا 1.8 میره واسه مسیرهای دیگه. ولی اصلش اینه که این 12 5 و 3.3 اینا سه تا برق اصلی هن که واسه بوت شدن اولیه نیازه. حالا اینکه مثلا مراحل بعدیش مشکل رم هست، مشکل SSD هست، اینا میشن مراحل بعدی، ولی حالت کلی کار اینا ولتاژهای اتوبان اصلی مونن، مثل همون مکبوک که بهتون گفتم همیشه فعال این حالتمون. و زمانی هم که میخوایم اول این برد مثلا همینجوری دست ما تست کنیم که ببینیم مثلا جریان کشی چطوریه تا حدودی بفهمیم مشکل از کدوم قسمت های دستگاهه، زمانی که 12 ولتتون رو به این مثبت و منفیتون وصل میکنید جریان کشی شروع میشه از صفر. زمانی که پاور سوپلایتون روشن میشه صفرتون سویچ میشه میره آروم آروم توی 2 مرحله یا 3 مرحله میره به 0.3 میلی آمپر، یعنی 320 0.320 320 و بعد از اون دوباره این میفته پایین روی 0.007 یا 7 میلی آمپر گیر میکنه. یعنی پس شد 0 مثلا 100 200 300 7000 7000 نه 0.7 میلی آمپر دیگه. پس این شد روند بوت شدن، یعنی که اینی که بفهمیم این سیستم برق ما ورودی برق ما داره به همه قطعات میره و جواب مثبت میگیره و میفهمه که خب این مسیر برق تا ساوت بریج تا ای پی یو همه اینا اوکی هست. اینه که 0 100 200 300 و 7 میلی آمپر گیر میکنه که این 7 میلی آمپر هم حالت آماده به کار این بورد هست. پس اینم شد قسمتی که میخوایم بوردمون رو با پاور سوپلای چک کنیم. حالا حالتهای مختلفی که میتونیم تا حدودی از طریق پاور سوپلایمون متوجه بشیم که این بورد ما که الان وصلش کردیم به پاور سوپلای اون مقدار جریان کشی که داره به ما میده. در حالت اول اینه که مثلا ما میبینیم که خب الان پاور سوپلایمون رو وصل کردیم به بوردمون، جریان کشی همینجوری صفره، یعنی نه بالا هیچ حالتی نداریم، همینجوری صفره.
که توی این حالت مشکل میشه توی اون 12 ولتمون، یعنی اون مسیر 12 ولتمون یا فیوزها اتصالی دارن یا مثلا خود بایوس ممکنه مشکل داشته باشه که ما 0 میلی آمپر جریان کشی داریم و هیچ تغییری هم نمیکنه. پس مسیر اولیه 12 ولتمون میفهمیم اون 12 ولت تولید نمیشه یا یه جایی جلوش گرفته شده که 12 ولتمون نمیتونه رد بشه که بتونیم مثلا بفهمیم که خب حالا این 12 ولتمون اوکیه، مرحله بعدی که میشه 5 ولت و اینا نه. توی حالت 0 میلی آمپر اولین مسیر 12 ولتیمون رو باید چک کنیم که ببینیم که اصلا چرا صفر جریان کشی، یعنی هیچ جریان کشی نداریم. معمولا یکی از این فیوزهای اصلی اینجایی که روی بوردم نوشته، مثلا نوشته F5402 F5401، یکی این معمولا این فیوزها به مشکل میخورن که این اتفاق میفته که 12 ولتمون به مشکل میخوره. آره این یه حالتش. حالت دومش چیه؟ زمانیه که شما یه 35 میلی آمپر خیلی کم ثابت داری، یعنی زمانی که پاور سوپلای تو باز میکنی 35 میلی متر جریان کشی ثابته، هیچ تغییری نمیکنه، یعنی نه بالا میره نه میفته. معمولا نمیگم 100%، معمولا اتفاقی که همیشه میفته مسیر 1.8-1.9 ولت شورت هستش، یعنی که اون که گفتیم بهت یعنی با هم دیگه چک کردیم که 12 و 5 و 3 داریم که اینا چه مسیر همیشه آماده به کارمون، ولی خب مسیر ما 1.8 هم داریم، 8 خالی هم داریم و این مسیر 1.8-1.9 ولتمون زمانی که اتصالی داشته باشه توی ریل، یعنی این ریل ولتاژ 1.8 1.9 ولتمون اگه شورت شده باشه، حالا قطعه یا هر چیزی، اینجایی که ما 35 میلی آمپر قفله، یعنی نه بالاتر نه افت ولتاژ، یعنی جریان کشی افت نمیکنه، همینجوری ثابت. حالت بعدی اینه که پاور سوپلای تو که وصل میکنی باز میکنی از 10 میلی آمپر شروع میشه، جامپ میزنه به 175 میلی آمپر و میفته، یا 175 همینجوری 175 میمونه، یا 0 میشه دوباره 10 میشه 175 میشه. این 175 هم تقریبیه، حالا مثلا اگه شد 169 یا شد 180 هم همینه، یعنی دقیقاً اون دیگه بستگی به پاور سوپلای شما از چه کابلی داری استفاده میکنی اینا هم داره، ولی تقریبیش اینه که 10 175 حالا 175 0 یا دوباره توی همین لوپ میمونه که معمولا یعنی از هر 5 تا دستگاه زمانی که این اتفاق میفته 4 تا و نصفی از دستگاه مشکل SSD کنترلر دارن. این چیپی که این بر اینجا مشکل SSD کنترلر دارن که برق داره کار میکنه ولی دستگاه، یعنی اون SSD کنترلر، فرمان بوت شدن از طریق حافظه رو از طریق چیپای حافظه‌ای که روی دستگاه رو نمیده، واسه همین میاد جریان کشی میاد بالا دوباره میفته، میاد بالا نمیفته، چون یه جورایی حافظه رو نمیتونه پیدا کنه دیگه. بعضی وقتا ممکنه حتی خود چیپای حافظه هم مشکل داشته باشه. حالت بعدی اینه که زمانی که شما به پاور سوپلای متصل میکنی دکمه پاور تو فشار میدی، حالا یا به پاور سوپلای وصل میکنی، جریان کشی روی حالت مثلا 250 260 270 ثابته، یعنی به 300 نمیرسه، 7 میلی آمپرشه و میاد بالا 270 یا یهو از 260 70 اینا 260 70 میلی آمپر ثابت میشه.
که معمولا سمت چیپ یعنی نزدیک همون چیپ وای فای، آی سی وای فای، معمولا اونجا اون قسمت شورت، این قسمت اینجا حالا میشه مثلا خازنهای پشت چیپ وای فای و اون طرف هم که خود چیپ وای فای اینجا آنتنا هم همون بغلش وصل میشه. معمولا توی این قسمت یعنی سمت مسیر اینترنت یعنی وای فای دستگاه یه شورت شده، حالا مسیر خازنی خرابه که این اتفاق واسش میفته. یه زمانی هم هست که بازم تقریبا شبیه همین حالته، یعنی همین 270 میلی آمپره، ولی جریان کشی یه ذره بالاتر هم میره، یعنی ممکنه تا 320 میلی آمپر هم شما ثابت جریان کشی ثابت 315 320 310 میلی آمپر هم داشته باشید، یعنی بیشتر از 270 میلی آمپر. و اون مشکل زمانیه که معمولا یا مسیر 3.3 ولت اصلی که بهتون گفتم مشکل داره، حالا شورت شده یا هر چیزی دیگه، اون مسیر باید چک بشه، و یا همون اتصالی توی مدار وای فای دیگه، حالا باید ببینیم خازن چیپ لعیم سردیه، چه میدونم چیپ وای فای یا هر چیز دیگه. توی این دو مسیر معمولا این اتفاق میفته که ما تقریبا تا 310 تا 320 میلی آمپر رو ثابت داریم گیر میکنه. این هم میشه حالت بعد. اینا حالتهای کلی هن که مثلا توی تجربه و توی کار و اینا زیاد اتفاق افتاده. حالا ممکنه مثلا یه دستگاه یه وقت بیاد زیر دست شما مثلا کلا یه حالت دیگه باشه، ولی اینا معمولش هستن که خیلی داره اکثرا اتفاق میفته و میتونید اینا رو بک‌گراند ذهنتون همیشه داشته باشین که توی چه حالتهایی بریم کدوم سمت دستگاه و چک کنید. پس شد این جریان کشی ها. حالا ما که زمانی که میخوایم بیایم با مولتیمتر این برد دستگاه رو بررسی کنیم، چجوری بعد بیایم بعد از اینکه حالا مثلا ما جریان کشیمون انجام دادیم و به این نتیجه رسیدیم خب حالا ما مثلا 320 میلی آمپر جریان کشی ثابت داریم، بریم سمت وای فایمون رو چک کنیم، بریم مسیر 3.3 ولتمون رو چک کنیم، ببینیم متوجه بشیم ببینیم دقیقا مشکل از کجاه که این اتفاق داره میفته. تشخیص اولیه اینه که خب ورودی ولتاژمون رو اندازه گرفتیم، مثلا 12 مسیر 12 ولتمون رو میبینیم که ورودی برقمون 12 ولت داره وارد میشه، ولی روی بردمون روی قطعات اصلی حیاتیمون اون 12 ولت، اون مسیری که 12 ولت رو داره قبل از اینکه برسونه به مثلا پاور منیجمنتمون، روی مثلا مسیر 12 ولتمون ما مثلا تست دیود میگیریم، میبینیم که خازن‌ها جریان کشی خازن‌ها روی حالت دیود تستمون 0 نشون میدن و یا تست بوقمون بوق میزنه، میگم مسیر 12 ولت. یه وقت نیای این چه میدونم قطعات بغل سی پی یو رو تست بوق بگیرین ها. اگه سعی کنین همیشه دیود تست بگیرین کلا بهتر. جریان کشی 12 ولتمون هم معمولا اگه جریان کشی 12 ولتمون رو نداشته باشیم یا خراب باشه، 12 ولت اصلیمون رو نداشته باشیم، معمولا یکی از ماسفت های اصلی مسیر 12 ولتمون آسیب میبینه. یعنی مثلا ممکنه حتی خازن و اینا هم آسیب ببینه، ولی معمولا ماسفت های مسیر اصلی مونه که مثل اینایی که اینجا هستن، معمولا ماسفت ها خیلی توی این مسیر زیاد خراب میشن که 12 ولت رو نمیتونن رد کنن از خودشون. اینا رو باید بررسی کنیم. وقتی که مثلا اینجا شما 12 ولت تو متصل کردی ولی میای این بغل اندازه میگیری، اینا به جای که 12 ولت باشن 0 دارن به شما نشون میدن. و حتی مثلا با چشمی هم اگه نگاه کنی وقتی اینا بغلشون یه نقطه سوختگی داره یا اینجوری باد کردن یا اینم هست.
مثبتای اصلی مسیر 12 ولت زیاد اتفاق میفته که خراب میشه. حالا میایم قطعه رو مثلا پایه‌هاشو اندازه میگیریم و متوجه میشیم که مسیر از یعنی به چه صورت این اتفاق افتاده که این کدوم قطعه خراب شده. حالا جایگزین میکنی قطعه رو و اینم حالتیه که 12 ولتت مشکل داره دیگه. اینم که APU رو مسیر APU رو نباید تست بوق بگیری و خیلی مقدارش پایینه. اینو باید حتما حواستون باشه که اتصال یعنی مسیر شورت نیست. یه وقت فکر نکنید خب الان مثلا اومدم اینجا، بذار من به شما یه دونه مثالم بزنم متوجه بشین. مثلا اینجا میریم روی تست بوق به طور مثال. پراپ قرمزمون رو میذاریم گراوند. ببینید شما به طور مثال حالا این ببینید اینجا بوق داریم، این برم بوق داریم. ولی حالا همینو اگه روی تست دیود بذاریم مقدار خیلی کمی رو داره به ما نشون میده. حالا نمیدونم این دستگاه اصلا سالم هست یا نه. صبر کنید حالا متوجه میشیم. میبینید ما اینجا مثلا 19 صدمون داریم، ولی زمانی که همینو میرم روی تست بوق میزنه. حالا بیا روی تست دیود، ببین اینجا شورت نیست مسیر، ولی این مسیر رو نمیتونی با تست بوق در بیاری که به این نتیجه برسی خب حالا این مسیر شورت باید. این مسیر APU خیلی چیزش پایینه، اوهمش پایینه، واسه همین به خطا نیفتی. این یک. روی لپتاپ هم همین جوریه دیگه. مسیر هفته پیشم بررسی کردیم، مسیر GPU رو CPU رو هیچ وقت تست بوق نمیگیره. اینم از این بود. دیگه بریم جلوتر ببینیم چه مشکلات دیگه ای میتونه اتفاق بیفته. و حالت کلی هم اینه که معمولا چه قطعاتی توی این بوردها خراب میشن. ساوت بریج چیپمون خیلی اتفاق میفته که خراب بشه. این قسمت چیپ جی پی مون، چیپ HDMI مون خیلی اتفاق واسش میفته که انکودر جی پی یو خراب میشه. فریم و بایوسمون ممکنه آسیب ببینه و در نهایت هم خود APU. یعنی این چند تا قطعه خرابی خیلی زیادی داره. SSD کنترلر هم هستن ولی اونا کمتر. معمولا زیاد اتفاق میفته که مثلا همین ساوت بریجمون هم که میخوایم متوجه بشیم ببینیم مشکل داره یا نه، پشتش خازنهای پشتش رو از این قسمت زمانی که اندازه گیری میکنیم اینجا اگه ببینیم شورت هست مسیر، متوجه میشیم که از اون سمت بورد ساوت بریج چیپمون مشکل داره که معمولا ساوت بریج رو از روی بورد که جدا میکنن دوباره میان این خازنها رو، این قطعات رو بررسی میکنن ببینن مسیر باز شده یا نه. زمانی که مسیر باز میشه متوجه میشن که خب چیپ ساوت بریج باید تعویض بشه. اینم از این حالتش. پس یه بررسی جنبندی کلی بکنیم که A بیا B چجوری اتفاق میفته مرحله به مرحله. اینه که
اول تست خروجی 12 ولتمون از پاور دستگاه، بعدش بررسی چشمیه، بعدش اینکه ببینیم این لیکوید متال چجوریه، نیومده رو بورد یا هر چیز دیگه ای. بعد شما میای ولتاژ های آماده به کار 5 ولت و 3.3 برد تو چک میکنی که ببینی روی برد این ولتاژ ها رو داری. بعد تست جریان کشی با منبع تغذیته که جریان کشی رو باید ببینی چه جوری میره جلو، که همون جوری که توضیح دادم جریان کشی های مختلف میتونی تا حدودی بفهمی که مشکل از کدوم قسمت های بردته. و در نهایت هم اینی که بعد از جریان کشی که متوجه میشی مثلا مشکل از سمت وای فای هست، میری خازن ها و قطعات مرتبط با وای فای تو بررسی میکنی با مولتیمت، تست شورت بودن میگیری خازن ها مصفت ها رو و میبینی که کدوم قطعه خرابه. حالا بعضی وقتا با حرارت حواستون باشه که هر مسیری هم تزریق ولتاژ نمیتونی کنی و ولتاژ میخوای تزریق کنی همیشه از ولتاژ خیلی خیلی کم باید شروع کنی. مثلا همون 1 ولت هم بخوای شروع کنی به تزریق مثلا مسیرهایی که ولتاژ بالایی دارن دیگه، میتونی با داغ شدن قطعه، اسپری فریز یا دوربین حرارتی اون قطعه رو پیدا کنی که گرم میشه. و در نهایت هم که خیلی دیگه بخواد پیچیده تر بشه اینه که میای چیپ های اصلی تو حالا متوجه میشی که خراب بودنش از طریق خازن ها و قطعاتی که اطرافشه اونا رو تست میکنی و به این نتیجه میرسی که چیپ دستگاه، چیپ مثلا اصلی ها، این چیپ ها مشکل دارن که اونا رو معمولا بعضی وقتا ریبال میکنی کار میکنن. ممکنه که مثلا 2 تا پایه از داخل به هم از زیر چیپ به هم متصل شده باشه که یه مسیر رو شورت کرده باشه. بعضی وقتا با ریبال درست میشه، بعضی وقتا هم که کل چیپ باید تعویض بشه. این شد به صورت خلاصه و مرحله‌ای که ببینی پشت سر هم استپ بای استپ چه اتفاقاتی میفته که شما میتونی دستگاه تا ارزیابی کنی. بریم حالا ببینیم همین بورد ما، همین بوردی که اینجا الان ما داریم سری 020 EDM 020 الان میخوایم به 12 ولت پاور سوپلای اون متصلش کنیم و ببینیم که عکس العملش به پاور سوپلای چیه، جریان کشی چجوری اتفاق میفته. و با خوندن جریان کشی میتونیم ببینیم که مشکلش چیه. خب ما اینجا پراپای مثبت و منفی اون رو بس میکنیم و 3 تا بوق میزنه، جریان کشی روی 9 صدم 8 صدم گیر کرده. یه بار دیگه میذاریم خالی بشن خازن ها. میبینید 3 تا بوق میزنه، جریان کشیمون هم الان 8 میلی آمپره، ثابت هم روی 8 میلی آمپر مونده. خب این اون حالتیه که ما قبلا یه بار این دستگاه رو این مشکل رو داشتیم، حالتی که 3 تا بوق پشت سر هم میزنه. توی این حالت یه جوری بایوس فرمان بوتو انگار نمیده، یعنی که معمولا ممکن لحیم سردی هم این اتفاق واسش رقم بزنه که دستگاه یه جورایی داره بوت میشه، یعنی مسیر برقت همه هستن، همه مسیرات پرزنت هستن ولی دستگاه نمیذاره، یعنی یه جورایی یه چیزی جلوشو گرفته که نمیتونه بوت بشه. حالا مثلا من اینو به شما هم نشون میدم، میام این مولتیمتر رو میذارم روی ولتاژ، میام ولتاژهای اصلی که گفتیم بعد پرزنت باشن روی این بورد رو بررسی میکنیم که ولتاژ اولمون میشد 12 ولت. بیایم ببینیم که خب ما اینجا ببینید 12 ولتمون رو داریم این قسمت. بعد از اون میریم جلوتر، دو ولتمون هم هست اینجا. مسیر بعدیمون
مسیر 5 ولتمون هم داریم، 5.1 ولتمون رو. بله. خب اینجا هم همه چیز اوکیه. این ولتاژ های اصلیمون ما الان همه رو داریم روی بوردمون، ولی بازم همون جوری که میبینی دستگاه 3 تا بوق میزنه و بوت نمیشه، یعنی که روی حالت آماده به کار نمیره. من فقط 2 تا نکته دیگر رو اینجا بررسی کنم. اینم از اینم مسیر 3.3. پس این مسیر ذره سخت معلوم میشه. ببین اینجا این مسیر 3.3 ولت، این مسیر حتی 2 ولتمون، این همون 1.9 ولت. این که همون ابتدای کار مسیر 12 ولت و در نهایت اینم که مسیر 5 ولت. اون 3 تا ولت، پس اون 3 تا ولتاژ 12 و 5 و 3.3 رو داریم، حتی ولتاژ 1.9 هم پرزنت هست. پس اینجا متوجه میشیم که مشکل از این قسمت برق، یعنی مسیر ریل های اصلیمون نیستش. پس میمونه حالت بعدیش چیه؟ اینی که ببینیم آیا مشکل از بایوس هست که نمیذاره این دستگاه بوت بشه، یا لحیم سردیه، یا چیه که ما نمیتونیم این دستگاه رو بوت کنیم. کاری که میکنیم اینه که شما میاد در وهله اول، میگم به تجربه بستگی داره، من اینجا میام این قطعه رو جدا میکنم بغل ساوت بریج.
اینو بریم جدا میکنیم، یه چند لحظه صبر میکنیم، دوباره برمیگردیم سر جاش و ببینیم بعد از اون دستگاه میتونه بوت کنه یا نه. خیلی این اتفاق میفته. این همون بایوسی هست که بهتون میگم ممکنه که به مشکل بر بخوره. یه وقتایی هم هست ممکن این باتری 3 ولت این باتری هم ممکنه که مشکل، ولی خیلی کم، اما همیشه از ولتاژ این باتریتون هم اطمینان حاصل بکنید. اینا به بوت یعنی به روند بوت دستگاه کمک میکنه. اگه مشکل داشته باشن دستگاه بوت نمیشه. خب بذارید من قلع این پایه ها رو یه ذره گرم کنم. اینجا این راحت تر بچسبه. این هست. بریم اینو دوباره بذاریم سر جاش و تست کنیم ببینیم پاورمون چی شد. این قطعه بعضی وقتا نیاز به پروگرام کردن هم داره. هم که دستگاه پروگرامر هست که اینم از این. حالا تمیزش هم بکنیم و بعدش ببینیم چی میشه. حتما همیشه این فلاکستون از روی بوردتون کامل تمیز کنید.
اینم از این قسمت. بریم متصل کنیم برق 12 ولتمون رو و دوباره ببینیم که چی میشه. $700 مشکل برطرف شد. به همین راحتی که دیدین این دستگاه مشکل پاور نداشت و فقط با خارج کردن این رام، این قطعه، اینو روی هاردهای مکانیکی هم میبینید، چون که زمانی که مثلا شما میاد هارد رو هدرش رو عوض میکنید، اینا یه قطعه هست که هر برد مختص خودشه، یعنی مثل قطعات بردهای هارد. بذارید من ببینم اینجا برد یه هاردی رو دارم به شما نشون بدم. اینا پروگرام میشن و هر قطعه، حالا مثلا ببین مثلا روی هارد ها همین قطعه وین باند هستش، میبینید؟ حالا این سایزش بزرگتره، ولی این قطعه که قفله دیگه، این قفل هستش با برد و این نقش اونو داره که استارت اولیه اون دیتا، اون چجوری توضیح بدم، شروع کار، یه فریمور خودش روشه که اینا زمانی که مثلا حتی اگه قرار باشه عوض بشن، حالا توی همه حالتاشون هم اتفاق نمیفته، ولی بعضی وقتا این قطعات که خراب میشن اینا رو رید اند رایت میکنن، یه جورایی میان پروگرامش میکنن دوباره که مثلا شناسایی بشه، چون یه حالتی مثل یه نرم افزار خیلی مختص خودشو داره که میاد قطعات رو کنار هم مچ میکنه. حالا ساده ترش بذار ببینم عکس پیدا میکنم. آره دیگه، همون فریموری که بهتون میگم، بایوس، ذخیره بایوس. حالا روی بوردهای کامپیوتر هم معمولا روی همه بوردها هستن دیگه، روی مادربردهای کامپیوتر هم حتی هستن اینا، روی هاردها هم هستن و اصلی ترین کارش این چیپ اینه که این کار چیپ ذخیره سازی بایوسه، یعنی اون فریمور رو تو خودش داره. مثلا سی پی یو اول میره سراغ این چیپ همین وین بوند، بعد دستورات اولیه رو بعد از اینکه از این چیپ میخونه، دستورات اولیه برای مثلا شناسایی رم، شناسایی چه میدونم سی پی یو، شناسایی جی پی یو، از روی این چیپ میخونتشون. آره، مدیریت توان، چیپ بایوس دیگه، بایوس چیپ. حالا بعد این مثلا 8 پین هست اینا، سی دیگه چه حالتهایی داره، 16 پایه هم داره، معمولا 8 پایه، 16 پایه، 32، 64. IC فلش مموری هم بهش میگن.
زبون سادهش اینه که این اولین قطعه‌ایه که واسه شناسایی بقیه قطعاته. یه حالت مثلا یه مموری خیلی کوچیکه که این قطعاتی که روی یه بورد هستن که با هم دیگه کار میکنن، با هم قفل هستن و این توی مموریش داره و اول میاد تشخیص میده که خب این هست، این هست، این قطعه هست، همه هستن، همه سالمن، خب حالا دستگاه رو روشن کنم. یعنی یه جورایی قبل از همه این قطعات اون مموری کوچیکش، اون چیز حافظه‌ای که داره واسه شناسایی قطعات روی برد. زمانی که اینو در میاری دوباره میذاری یا پروگرامش میکنی، بعضی وقتا مثلا خود فرمویر این سافتوری که روش داره مشکل داره، بعضی وقتا خود قطعه خرابه. اگه خراب بشه که اصلا دیگه بستگی داره بشه دیتای روش رو رید اند رایت کرد، کپی کرد یا نه، که خیلی این دیگه میره توی اصلا بحث این ویدیو نیستش. حالا راجع به این فلش مموری یا همون بایوس این چیپ ها هم میتونیم یه دونه ویدیوی جدا داشته باشیم. حالا یه ذره دیگه زیادی پیچیده میشه بخوایم بریم کارهای این چیپ هم در بیاریم. پس این شد از این. یه خلاصه کلی هم بخوایم در آخر بگم اینه که قدم به قدم مرحله اول پاورتون رو چک میکنید، بعد با چشم بردتون رو چک میکنید، بعد مسیرهای اصلیتون رو ولتاژا رو در میارید. مسیرهای اصلی هم حتی اگه شماتیک و اینا هم ندارین، همون 12 ولت و 5 ولت و 3.3 ولت و 1.9 رو بتونید پیدا کنید حتی روی بردتون. اونجوری متوجه میشید که این مسیرها، این ریل ها سالم. حالا دیگه بعدش میرسه به شناسایی قطعه خراب و اینکه جریان کشی اگه چجوری مشکل داشته باشه که توی تمام ویدیو همه اینا رو توضیح دادم. پس این هم شد از این آموزش، همون کورس ایندیگو برای پلی استیشن. حالا سعی میکنم واسه بوردهای دیگه هم اینو بذارم در آینده. حالا بورد سمارت فون هست، بورد سمارت واچ هست، تبلت تقریبا با بورد گوشی یه چیز در میاد. حالا یه ذره ولتاژ ها فرق میکنه ولی اونم میتونیم جدا داشته باشیم، ایبیابی تبلت و سمارت فون و اینا. و همین. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت ببرین، به درتون بخوره، کارایی داشته باشه واسهتون. لایک و کامنت و سابسکرایب و همه این موارد فراموش نشه لطفاً. و نظری چیزی هم اگه دارین حتما واسم بنویسین توی کامنت ها، دایرکت مسیج اینستاگرام. کمکی بتونم حتما دریغ نمی کنم، اگه بتونم کمک کنم رو چشم. و همین. شبتون خوش و تا هفته دیگه.